روز اولی که اومدیم ما استانبول وضع خیلی خیلی خسته‌ای. ما با همون چمدونا اون روز خیلی بلاها سرمون اومد. آخر سر تفلک زنگ زد یکی از دوستانش، نویسنده ها و شاعرای ترک و فرانسوی هستن. دوستان من سلام، حالتون چطور؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم یه جای خیلی خوشگل، خیلی قشنگ. خودم اومدم تو، خوشم اومد. یه آرامش و سرسبزی خوشگلی داره. اینجا اسمش کاخ فرانسه است، حالا برای سفارت فرانسه هستش. و برنامه‌ای که امروز اومدم برنامه جایزه ادبیات سفارت فرانسه هستش که هر سال برگزار میشه. 1 سال به نویسنده ترک و 1 سال به نویسنده فرانسوی جایزه میدن. حالا برای خود من این مراسم جالب هستش و باید برم ببینم حالا چطوریه. اون سری قبل هم باز هم سفارت فرانسه بود که دارن کار تعمیرات انجام میدن، کارش نمیشه کرد. برای سفارت فرانسه بود که جایزه موسیقی بود اگه یادتون باشه، و حالا جایزه ادبیات. فعالیت، دقت بکنید دیگه دوستان، فعالیت هنری کشورهایی که از جایی مثل ترکیه حتی دور هستند و همسایه هم محسوب نمیشن اینقدر زیاد هست. حالا باز مطمئناً فعالیت های دیگه هستش که ما ازش بی اطلاعیم. و جالب این بود که سرکنسول فرانسه و سفیر فرانسه، من دفعه پیش که صحبت میکردم متوجه شدم که فارسی هم بلدن، نه تنها ترکی بلد بودند که خب با ترکی صحبت کردن، انگلیسی، فرانسوی و خب فارسی هم بلد بودن. و خب واقعا آدم میمونه که چقدر، چی بگم، اینجاش دیگه نمیشه چیزی بگیم. همین صدای فکر کنم بهتر وضعیت ما رو نشون میده. این وضعیتی که ما داخلش هستیم شاید با همین صدای نشون بده که ما همسایه ترکیه هستیم و متاسفانه از نظر فرهنگی تقریبا هیچ فعالیتی نداریم. داخل سرسرای کاخ فرانسه هستیم و خب شاید اینجا بهتر صحبت بتونیم بکنیم و اینو ما حالا تو حیات گفتم، ممکنه اینجا بهتر باشه براتون بگم که میگم ببینید یه کشوری که همسایه ترکیه محسوب نمیشه چقدر فعالیت فرهنگی داره داخل یک کشوری که به هر حال شاید از ظاهری ربطی به هم دیگه نداشته باشه. اما ما که هم همسایه ترکیه محسوب میشیم و هم این که تعداد بسیار زیادی از توریست های ترک رو در واقع ایرانی ها تشکیل میدن، فعالیت فرهنگی آنچنانی اینجا نداریم، حتی محل فرهنگی آنچنانی نداریم. یعنی این دردناکه که محل فرهنگیمون هم چنان زیاد نیستش، فستیوال ها که اصلا وجود خارجی ندارن، و دردناک اینه که حتی راهنماهای توریست ها، این ستون هایی که راهنمایی میکنن به توریست ها رو، اونها هم هیچ کدوم به زبان فارسی نیستن و زبان فارسی رسمیت نمیشناسن. چند تا زبان هستن به جز فارسی. خب در حالی که عرض کردم ایرانی ها جزء بالاترین تعداد توریست ها هستن در هر زمان تو این دهه های اخیر. اینها همه نشون دهنده انزواست، نشون دهنده بیکس و کاری. متاسفانه بیکس و کار شدن خیلی دردناکه. نمیدونم چی بگم. میخوام حالا همینجا رو یه دوری بزنم و بهتون نشون بدم، بعدش بریم داخل.
بشه برنامه جایزه ادبی سفارت فرانسه که الان متوجه شدم دقیقا ماجراش چی هستش. 1 سال برای نویسنده فرانسوی که کتابش به ترکی استانبولی چاپ شده باشه جایزه رو به اون نویسنده میدم و 1 سال هم به یک نویسنده ترک که خب دیگه اون شرط خاصی نداره و خب باید به که فقط کتابش داخل استانبول و داخل ترکیه ببخشید چاپ بشه. این شرایط جایزه هستش، اما واقعیت این بود که یاد یه درد دلی افتادم، ادامه اون درد و داغمون که تو حیات گفتم و اون صدای مزاحم نمیگذاشت صحبت میکنم. حالا اینجا هم سر و صدا زیاد هست، اما من میخوام یه چیزی بگم. درسته که دولت و حکومت واقعا در این انزوای زبان فارسی و فرهنگ فارسی مقصره، واقعیتش نقش اصلی داره، اما نقش خودمون رو دوستان من خواستم بگم بچه عزیزان من، نقش خودمون به عنوان تک به تک یک ایرانی فراموش نکنیم. ما هر کدوممون میتوانیم به گسترش زبان فارسی تو اون جایی که ساکنش هستیم کمک کنیم. زبان فارسی و فرهنگ ایرانی، حالا من وقتی میگم زبان فارسی در واقع اون چسب مقوم بین اقوام ایرانی رو دارم میگم، وگرنه ما کلی زبان و گویش دیگه ایران داریم که همشون باید تحت توجه قرار بگیرن. حتی زبان‌هایی که مستقیما از زبان فارسی نیومده مثل ترکی و عربی، باز هم ترکی و عربی که توی ایران داره صحبت میشه، هر کدوم خاصه و واقعا شرایط خودشو داره، شیوه و لهجه خودشو داره. نیاز به این که اینها گسترش پیدا کنه، فرهنگمون، زبانمون، رقص‌هامون، آیین‌هامون، هر کدوممون هر جایی که هستیم شاید بتونیم یک مراسم کوچیک، حالا نه به این اندازه، مراسم کوچیک‌تر راه بندازیم، دور همی‌هایی راه بندازیم و فرهنگ ایرانی رو معرفی بکنیم، نشون بدیم و خودمون هم دلمون گرم‌تر بشه. فعلا اینو اومدم اینجا درد دل کنم تا برنامه شروع بشه، ببینیم چی میشه. Sayın Tuna Sarıkalı'yı kürsüye davet ediyorum. Bize katılıyor ve aralarından 4'ü bu tören sırasında ödül alan kitaptan bir alıntı okuyacaklar. Mavi bir kot ve siyah taç yapraklı çiçekleri olan bale ayakkabıları vardı. Her şey kulağa sahte geliyordu. Uydurulmuş gibi. انگار اون حیاتی که دیدیم تازه حیات جلو بوده و این پشتم برای خودش داستانی داره و سفارت فرانسه همچین شرایطی داره. این حیات پشتیش هستش، یعنی علاوه بر اون حیاتی هستش که وارد شدیم. اینجا تو قلب خیابون استقلال و میدون تقسیم هستش، یعنی این آرامش سکوتی که میبینید وسط خیابون استقلاله و همچین شرایطی دیگه. اینجا حالا یه مراسم پذیرایی هم هستش که بریم ببینیم چه خبر. بیشتر این دوستانی که می‌بینید اینجا اصلا نویسنده ها و شاعرای ترک و فرانسوی هستن که حالا اینجا آخر کل مراسم هستش. صحبت کردم با یک سریشون در مورد ادبیات فارسی، در مورد ایران و همینطور اون درد دلی که با شما کردم با دوستان فرانسوی و ایرانی انجام دادم و حتی جالبه با یکی از مسئولین کنسولگری فرانسه وقتی صحبت کردم گفتش که
واقعا چقدر خوب میشه که همین مراسم در مورد اشتراکات فرهنگی ایران و فرانسه انجام میشه. شاید نمیدونم، ما پیشنهاد دادیم، شاید بشه، شاید اتفاق بیفته. هر حال حیف دیگه این اشتراکات فرهنگی و گستردگی قدرت ادبیات فارسی حیفه که اینقدر مظلوم و کوچیک بمونه، اینقدر ندیده بشه. حیف. Çantam burada ama herhalde bir şey yok. دارم خیابون استقلال رو میرم و یاد یه خاطره بامزه افتادم. روز اولی که اومدیم ما استانبول با آقا پژمان، دوستی اومد که بهمون در واقع راهنمایی بکنه. تو میدون تقسیم هم دیگر دیدیم و یادش بخیر ما رو تو همه خیابون استقلال ما با اون چمدونا، این دوست عزیزمون برای اینکه سیم کارت برامون پیدا بکنه، تو سیم کارت بودا، این دوستمون میگفت که خانم مثلا بریم نمایندگی ترکسل که با قیمت درست بخریم. و این خیابون استقلال رو خلاصه با یک وضع خیلی خیلی خسته‌ای ما با همون چمدونا از این سرش تا اون تهش کشیدیم تا بالاخره تونستیم اون نمایندگی رو پیدا بکنیم و بالاخره اون سیم کارت رو بخریم. اون روز خیلی بلاها سرمون اومد. روز اول ما حالا با یه سختی سیم کارت رو پیدا کردیم، بعدش استانبول کارت نمیتونستیم پیدا کنیم. شانس ما همون موقع، ببخشید من جلومو نگاه میکنم و به شما عزیزان نگاه نمیکنم چون واقعا روبرو همش نفر میاد و اینها نمیشه شما رو مستقیم نگاه بکنم. ببینید اون موقع نمیدونم چی بود، تابستون بود، خیلی شلوغ بود، چی بود، هیچ دکه‌ای و هیچ دستگاه فروش استانبول کارتی نبود که استانبول کارت داشته باشه. یعنی این دوست ما خدا خیرش بده، بنده خدا شاید بگم بالای 20 تا دکه رفتش و سوال کرد که بالاخره استانبول کارت دارن یا نه نداشتن. این ایستگاه ها، این دستگاه هایی که در واقع حالت اتوماتیک میفروشن استانبول کارت، اونها رو دونه بدونه نگاه کرد، هر چی نگاه کرد نداشت و خب بدون استانبول کارت هم که نمیشد اصلا چیز کنید. آخر سر تفلک زنگ زد یکی از دوستانش، فلانی استانبول کارت اضافه داری؟ بعد بالاخره اونو دید، یه جا قرار گذاشتن، استانبول کارت رو ازش گرفت، بعد یه دونه اونو داد، افندم یاد طرف باش ماشین میزادش، هدفون گوشش بود نمیشه. بعد استانبول کارت رو خلاصه گرفت و یه دونه مال خودش رو داد و اینها. رفتیم لحظه که میخواستیم سوار اتوبوس بشیم بریم هتل، همون ایستگاهه که رفتیم اونجا استانبول کارت داشت. اون بنده خدا هم حالا برد پس دوستش داد. خیلی اون روز عجیب غریبی بود. بعدم حالا رفتیم داخل هتل، خود هتل یه داستان‌هایی داشت و خیلی راضی کننده نبود اون چیزی که چی شد، دعوا شد. نه دعوا نشد، این بستنی فروشان که سر صدای الکی میکنن. عکساش با واقعیتش فرق میکرد و خب اونم باز داستان داشتیم و در نهایت مجبور شدیم که 2 روز توی هتل خیلی بد بمونیم تا هتلمون رو عوض بکنیم، چون دیگه اون لحظه‌ای که رفته بودیم نمیتونستیم عوضش بکنیم و اونم میگفتش بعد حداقل 2 روز بگیر. خلاصه که 2 روز رفتیم تو هتل موندیم و بعدش رفتیم هتل با کیفیت. خلاصه که اون روز اول استانبول من و آقا پژمان واقعا روز عجیب غریبی بود. خیلی اذیت شدیم. یادش بخیر. خیلی هم حالا خاطره باحالی بود دیگه، چون جفتمون با هم بودیم و اون لحظاتی که به هم یادآوری میکنیم الان خب شیرینه دیگه، الان با مزه است و کلی میخندیم. خیلی باحاله. اینجا
پر از هموطنامونه. یعنی اصلا تو خیابون استقلال و میدون تقسیم اصلا احساس غریبی نمی‌کنی و مدام زبان فارسی میشنوی. شاید زبان فارسی رو بیشتر از زبان ترکی بشنوی. اینجوریه.